دوستان عزیزم درود، امیدوارم هر کجای این دنیا هستین حال دلتون عالی باشه. اگر برای اولین بار دارین کانال منو میبینید، من منیره هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. امروز در خدمتتونم با آموزش یه سوپ جوی رستورانی بسیار خوشمزه. مواد لازم: جعفری، هویج، سینه مرغ، پیاز، رب، جو و من از عصاره قارچ، عصاره زعفران و عصاره گوشت بره استفاده کردم که کاملا اختیاریه، ولی اگر استفاده بشه خیلی خوش‌طعم‌تر میشه. من داخل قابلمه روغن میریزم و بعد از اینکه روغن داغ شد پیاز رو بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا پیازام رو هم دیگه انباشته نباشن و اجازه میدم پیازام سرخ بشن. بعد دوباره هم میزنم تا پیازا کمی جابجا بشن. و بعد از سرخ شدن بهش ادویه ها رو اضافه میکنم: زردچوبه، پودر گشنیز و نمک. هم میزنم تا کاملا با پیاز مخلوط بشن و میذارم عطر ادویه هام آزاد بشن. و حالا سینه مرغ رو بهش اضافه میکنم و میذارم سینه مرغم کمی با پیاز تفت بخورم. و بعد از تفت خوردن من بهش رب رو اضافه میکنم و دوباره هم میزنم و اجازه بدید که ربتون کمی تفت بخوره تا اون بوی خامیش کاملا گرفته بشه و این تفت خوردن رب باعث میشه رنگ غذاتون رو خوش رنگ تر کنه. کاملا میذارم سرخ بشه و با سینه مرغ کاملا تفت بخوره. حالا جعفری ها رو که خورد کردم بهش اضافه میکنم و دوباره هم میزنم تا جعفری هم کمی تفت بخورن. و بعد از تفت خوردن بهش جو رو اضافه میکنم و هم میزنیم تا کاملا موادمون با هم دیگه مخلوط بشن. این سوپ جو بسیار بسیار خوشمزه. یک بار به این روش درست کنید، مطمئنم که عاشق سوپ جو میشید. حالا بهش آب رو اضافه میکنم و میذارم تا به جوش بیاد. هم میزنم تا موادم کمی با هم دیگه مخلوط بشن کاملا. و بعد از اینکه به جوش اومد من هویجی که رنده درشت کردم و بهش اضافه میکنم. هم میزنیم تا کاملا مخلوط بشن. و یه نکته‌ای که برای عصاره ها باید توجه داشته باشین: ببینید عصاره رو حتما زمانی اضافه کنید که موادتون در حال جوش خوردنه و بعد از اینکه اضافه کردید به مدت 5 دقیقه با همون شعله زیاد بذارید بجوشه، چون اگه شعله رو کم کنید عصاره هاتون باز نمیشن و بعد از 5 دقیقه میتونید سر قابلمه رو ببندید و زیر شعله رو کم بکنید. و من بعد از تقریبا 1 ساعت از پخت سوپم سینه مرغ رو جدا میکنم و بعد سینه مرغ رو باید حالت ریز یا ریش ریش بکنی، فرقی نمیکنه. من با قیچی کاملا ریزش کردم و بعد به سوپم دوباره اضافه میکنم. میریزم داخل سوپ و میذارم که کاملا جا بیفته. زمان پخت سوپمون تقریبا 3 ساعت زمان میبره که کاملا جا بیفته و من بعد از تقریبا 1 ساعت نصف استکان آب نارنج بهش اضافه کردم که شما حالا از هر نوع چاشنی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین، ولی به نظر من آب نارنج خیلی طعمش رو خوشمزه تر میکنه. و سرش رو میذارم تا کاملا سوپ من جا بیفته. ببینید
بعد از تقریبا 2 ساعت کم کم سوپ من حالت لعاب داره میده و کاملا داره جا میفته. ببینید به به، بسیار طعم عالی داره. حتما درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. ممنون از اینکه همراه من بودید. ممنون از این میشم منو به دوستان خودتون معرفی کنید و با سابسکرایب کردن به من انگیزه میدید. ببینید سوپم کاملا ببینید جا افتاده و اینکه شما دوست دارید اگر میزان آب سوپتون کمتر بشه باید بذارید که بپزه و اگر که مثل من به این اندازه دوست دارید تقریبا زمان پختش همون 3 ساعته. ببینید کاملا دیگه سوپم جا افتاده و خوشمزه. ممنون از اینکه همراه من بودید. تا درودی دیگر، بدرود.